آذر مدرسی، سیر رویدادها نشان میده که ما در دوره حساس و ویژه‌ای هستیم. دوره شکلگیری دوباره خیزش‌های اجتماعی و شهری در ایران و راستش چه در خود خاورمیانه رو شاهدیم. تا جایی که به ایران برمیگرده، دوره جنگ آشکار رژیم با مردم آغاز شده و اینکه سرنوشت این کشمکش کجای ختم میشه سوال بازی هستش که امروز در مقابل همه احزاب و جریانات اصلی جامعه و مشخصا بین دو اردوی چپ و راست مورد بحثه. زمانی بود که جناح اصلاحات و اصلاح طلبان یک چتری بودند که اعتراضات مردمی رو در یک محدوده کنترل میکردن و همهمه و سر و صدایی رو در جامعه به وجود می آوردن. امروز جامعه از اصلاح طلبان عبور کرده و به لحاظ سیاسی ایدولوژیک ورشکسته شدن. الان عملا مردم سینه به سینه کل حاکمیت شدن. خیزش های اخیر بخشن محصول این اتفاق هم هست. مکانیزمی که جمهوری اسلامی رو نگه داشته بود، یعنی اصلاح طلبان، از کار افتاده و دیگه سرنگونی جمهوری اسلامی به طور واقعی تو دستور جامعه تبدیل شده. امروز جامعه نیاز به پلتفرم و نقشه جدید داره، نیاز به رهبرانی داره که خارج از ساختار نظام قرار گرفتن و شکل گرفتن. ما الان برای نمونه اجازه بدید از اپوزیسیون راست شروع بکنیم. شورای مدیریت گذار رو داریم که متشکل از نیروهای قومی و ناسیونالیست‌های دو آتشه است که اونا معتقدن جمهوری اسلامی باید بره. از طرف دیگه رضا پهلوی رو داریم که ایشون هم معتقدن که نظام در حال فروپاشیه و منتظر با کمک ارتش به قدرت برسه. مجاهد رو داریم از طرف دیگه که داره فاکتور اسلحه رو وارد تحولات میکنه از الان. از طرف دیگه و از این سمت در مقابل کل اینها، در مقابل اردوی راست، حزب حکمتیست خط رسمی منشور سرنگونی جمهوری اسلامی رو پرچم پیروزی جنبش سرنگونی اعلام کرده. اجازه بدید قبل از اینکه وارد مرزبندی با شیوه سرنگونی جمهوری اسلامی به سیاق اپوزیسیون راست بشیم، با این سوال شروع کنیم که مردم ایران عموما خواهان چه نوع سرنگونی هستند. نظر شما رو میشنویم. ببینید، شاید خوبه یه نگاهی بکنیم، شما یه اشاره کردید، ولی یه نگاهی بکنیم به تفاوت آبان 98 و دی ماه 96. دی ماه 96 ویژگیش علاوه بر گستردگی اعتراضات، علاوه بر اینی که مردم برای رفاه اومده بودن، یه ویژگی سیاسیش این بود که اعلام کرد جامعه از دو جناح عبور کرده و هر دو جناح رو به یک اندازه در حاکمیت دیکتاتوری که تو اون جامعه هست، تو حاکمیت مذهبی، تو فقر، فلاکت، استبداد سهیم میدونه و همونطور که شما گفتید و به قول شما اصلاح طلبان بیخاصیت شدن، جامعه از اصلاح طلبان به عنوان سوپاپ اطمینان جمهوری اسلامی عبور کرد. تفاوت آبان با دیما فقط در این نبود که مردم خشمگین‌تر بودند، فقط در این نبود که بانک ها رو آتیش زدن، فقط در این نبود که یه رو در روی آشکار رو با جمهوری اسلامی داشتن و از طرف جمهوری اسلامی هم فقط در این نبود که سرکوب و خونین و وحشیانه ای کرد و بخشن در به اصطلاح چیزی که خودشون میگن اختشاش آگاهانه نقش داشت. ویژگی آبان اعلام رسمی جنبشی بود و یا پا به میدون گذاشتن جنبشی بود که رو در روی جمهوری اسلامی ایستاد و گفتش که برای سرنگونی این حاکمیت تا آخر میجنگه. این ویژگیه که آبان داره. توی این 18 ماه روشن بود که جامعه هرچند ظاهراً از تب و تاب اعتراضات توده‌ای خوابیده توش و اساساً اعتراضات کارگری و اعتراضات معلمان رو درش می‌دیدیم و اون به اصطلاح دیماه دیگری رو نداشتیم که طبیعی بود نداشته باشیم، در این 18 ماه جامعه عمیق‌تر، جامعه خودآگاه‌تر، جامعه خشمگین‌تر، سازمانیافته‌تر خودش رو برای جدال با جمهوری اسلامی آماده می‌کرد و آبان، خیزش آبان ویژگی اساسیش اینه که رسماً و علناً کل حاکمیت رو به جدال طلبیدن و مسئله سرنگونی جمهوری اسلامی رو به عنوان امر فوری خودشون، نه امری در آینده، نه امری در دورنمای 10 سال آینده، بلکه امر همون روز خودشون اعلام کردن و اون خشم و اون نفرت و اون
تعرض به هر چیزی که نماد جمهوری اسلامی بود، از دفتر امام تا بانک تا حوزه علمیه تا نیروی انتظامی تا هر چیزی که با جمهوری اسلامی تداعی میشد مورد خشم مردم قرار می گرفت، به طور واقعی جدالی بود که مردم رسما درش وارد شدن و به همین دلیل به نظر من جمهوری اسلامی هم وارد جدال جدی شد و به همین دلیل همین الان دارن خودشون رو آماده میکنن که شورش های آتی به قول خودشون و یا خیزش های آتی میتونه واقعا موجودیت جمهوری اسلامی رو با مخاطرات جدی روبرو بکنه. و سوالی که امروز رو میز حاکمیت هست اینه که چقدر میتونه در مقابل خیزش بعدی و در مقابل این جنبش عظیم میلیونی برای به زیر کشیدنش با سرکوب مقاومت بکنه. اینی که سوپاپ اطمینان داشته باشیم دیما فاتحش و خون به قول معروف و پروندهش و بس بر سر اینه که امروز چقدر سرکوب میتونه این جنبش رو به عقب بزنه و میتونه جمهوری اسلامی رو چند صباح دیگری بر سر پا بذاره. در نتیجه ویژگی آبان ماه به نظر من اعلام رسمی جامعه بود، ورود رسمی جامعه برای جدال آخر. این جدال آخر رو خودشون هم میدونن، همونطور که گفتم میشه برای یک دوره درش وقف انداخت، ولی مردم دوباره پا میشن و الان هر دو طرف، هر دو جبهه و هر دو به اصطلاح طرف جنگ داریم خودمون رو براش آماده میکنیم. در مورد اینکه مردم چه نوع سرنگونی رو میخوان، فکر میکنم همون خود ویژگی هایی که آبان داشت به ما میگه. ببینید توی آبان مردم خواهان این نبودن که فقط ولی فقیه بره، خواهان این نبودن که فقط سر سوزنی بهبود درش ایجاد بشه. برعکس تبلیغات میدیای دست راستی و میدیای غربی، خواهان این نبودن که رجعت بکنن به گذشته و دوباره شاه دیگری رو بیارن. خواهان این نبودن که حاکمیت از دست جمهوری اسلامی به دست نیروهای قومی و یا مذهبی بیفته. خواهان این بودن که تمام بنیادهای اون جامعه زیر و رو بشه. خواهان این بودن که همگان رفاه داشته باشن. خواهان این بودن که آزادی برای همگان باشه. و به همین دلیل سرنگونی که مردم براش به میدون اومدن و یا سرنگونی که مردم براش دارن مبارزه میکنن، سرنگونی و زیر و رو کردن کل بنیادهای اقتصادی، سیاسی، اجتماعی اون جامعه هست، در هم شکستن کل حاکمیت هست. مردم نه امیدی داشتن به مجلس، نه وقتی که مجلس به اصطلاح به عنوان نماینده مردم پا شده و استیضاح و سوال و جواب را میندازه مردم خاموش شدن، نه ولی فقیه اعلام حمایت کرد مردم خاموش شدن، نه دستگاه سرکوب وقتی اومد سرکوب کرد مردم خاموش شدن. هیچ کدوم از اینها مردم رو نه خاموش کرد، نه متوهم کرد، نه عقب روند. به طور واقعی چیزی که مردم دارن باهاش به جدال برخواستن، باز برخلاف تبلیغاتی که نیروهای دست راستی میکنن و یا جناح‌های درون حکومتی میکنن، نخواهان علیه تندروی های حاکمیت، علیه روبنای سیاسی حاکمیت، بلکه علیه بنیادهای اون حاکمیت و اون نظام هستن. نه حکومت مذهبی میخوان، نه حکومت قومی میخوان، نه بازگشت به آینده میخوان، یک رفاه مطلق برای همه، یک تساوی در سعادت، آزادی و شادی و رفاه رو برای همه میخوان. و این با موجودیت، با کلیت جمهوری اسلامی و با کلیت سیستم بورژوایی حاکم توی اون جامعه در تناقضه. و به همین دلیل این جنبش درست نوک تیز حملش جمهوری اسلامی بود، ولی کل بورژوازی رو چه در حاکمیت و چه در اپوزیسیون با مخاطرات جدی و سوالات جدی و اینی که چگونه میشه یا سرکوب کرد یا بر متن این اعتراضات اون رو خفه کرد و با بند و بستی سرکوبش کرد و یا عقبش خوند، همه با هم در فکر این تدارک یک همچین سیاست و یک همچین استراتژی هستن. اجازه بدید همینجا بپرسم که شما یک بند منشور رو اختصاص دادید به خلع سلاح سپاه پاسداران و ارتش و کلیه نهادهای نظامی و شبه نظامی توسط مردم، در حالی که اپوزیسیون راست اعلام کرده که همچنان خواهان استفاده از این نیروهاست برای اداره جامعه. یعنی اینجاست که اینها در مقابل قیام از پایین و کنترل اوضاع توسط مردم از پایین مرزبندی میکنن.
چرا اپوزیسیون رادخواهان سرنگونی ساختار حاکمیت نیست؟ نظر شما رو میشنویم. ببینید، تفاوت اساسی که بین ما کمونیست‌ها و توده وسیعی که آبان ماه رو به وجود آوردن و تو خیزش آبان ماه و دی ماه سهیم بودن و طبقه کارگری که برای به زیر کشیدن جمهوری اسلامی خودش رو داره آماده میکنه با کل اپوزیسیون راست و بورژوایی، این هست که همونطور که گفتم ما خواهان تغییرات بنیادی هستیم. اپوزیسیون راست ضد روبنای سیاسی اون جامعه است، ضد ولی فقیه، ضد حاکمیت به قول خودشون یک مشت آخونده و به هیچ عنوان خواهان تغییری در حتی ساختار سیاسی اون جامعه، در نابودی دستگاه سرکوب اون جامعه است. تمام تلاش اپوزیسیون راست و نیروهای راست در این هست که حاکمیت و قدرت سیاسی بدون دخالت مردم، با حفظ تمام ماشین دولتی، با حفظ تمام دستگاه سرکوب تحویلشون داده بشه، همونطور که تصور خمینی این بود که کل حاکمیت رو من به تصرف در میارم و به جای مجلس به اصطلاح دوره رضا پهلوی اسمش رو گذاشته مجلس شورای اسلامی، در کنار ارتش، سپاه ایدئولوژیک و نیروهای ایدئولوژیک خودش رو سازمان داده. نهایتی که بورژوازی، نهایت هدفی که بورژوازی از سرنگونی جمهوری اسلامی داره اینه که کل این ماشین دولتی از مجلسش تا دولتش تا زندانهاش تا ارتشش همه و همه حفظ بشه و این دستگاه فقط و فقط تحویل خاندان دیگری و یا بخش دیگری از بورژوازی بشه و اون موقع دوباره روز از نو، روزی از نو، طبقه کارگری که برای رفاهش مبارزه بکنه این بار به جای لباس شخصی ها و به جای بسیجی و سپاه، نیروی ارتش و پلیس و ژاندارمری و هر اسم دیگری که روش میذارن رو به طبقه کارگر گلوله ببنده. بازجوها به جای برادر فلانی آقای فلانی باشن، ولی شکنجه برپا باشه، زندان ها برپا باشه، زندانی سیاسی کماکان داشته باشیم، آزادی بیان و عقیده فقط به شرطی که به تمامیت ارضی و سیستم ضربه نزنه به رسمیت شناخته میشه. در نتیجه کل سناریوی بورژوازی تحویل گرفتن ساختار موجود و تغییر در حاکمیت هست. این تمام استراتژی و هدفی هست که بورژوازی داره، در صورتی که جامعه اینو نمیخواد. جامعه دستگاه سرکوب احتیاج نداره، جامعه زندانی سیاسی نمیخواد، جامعه آزادی بدون قید و شرط بیان و عقیده و احزاب و تشکل رو میخواد، جامعه آزادی بدون قید و شرط اعتصاب رو میخواد و جامعه حاکمیت خودش بر خودش رو میخواد از طریق ارگانهای حاکمیت مردمی. جامعه خواهان دموکراسی نیمبندی که امروز ما داریم افتضاحش رو توی اروپا میبینیم و ظاهرا کعبه آمال اپوزیسیون بورژوایی ایران هست، ترامپ و مجلس سنا و مجلس هایی که زائده دموکراسی پارلمانی هستن نمیخواد. جامعه میخواد هر وقت دید که نمایندش علیه منافعش داره اقدام میکنه فوری بتونه بکشه پایین و نماینده واقعی خودش رو بذاره. اینها چیزیه که مردم براش به خیابون اومدن، اینها چیزیه که ما کمونیست ها میگیم و این چیزیه که میتونه آزادی و رفاه همگان رو برابر توی اون جامعه تامین کنه. بورژوازی فقط میخواد حاکمیت دست به دست بشه و به همین دلیل تعرض جامعه رو، تعرض مردم رو به نهادهای حکومتی به عنوان اختشاش ازش اسم میبره و فراخوان میده اختشاش نکنیم. این نکته رو مطرح بکنم که شما در منشورم بهش اشاره کردی و اونم ضرورت قیام علیه جمهوری اسلامیه. خواستم ببینم منظورتون مشخصا از قیام چیه؟ چیزی که رسانه ها و اپوزیسیون راست مشخصا در مورد قیام تبلیغ میکنن، میگن خشونت، خونریزی، اعدام و کشتار رو به همراه داره و مرتب دارن از عبور مسالمت‌آمیز از جمهوری اسلامی حرف میزنن. چه تضمینی وجود داره که در صورت قیام عمومی مردم خشونت و خونریزی کمتر رخ بده و گروه های تندرو و باندهای جمهوری اسلامی رو بشه به سادگی خر سلاح کرد؟ ببینید، ما هم خواهان عبور مسالمت آمیز از هر حاکمیت مستبدی هستیم. زمانی که مردم ایران علیه رژیم سلطنت هم انقلاب کردن و قیام کردن، مردم نبودن که خواهان عبور مسالمت آمیز نبودن، برعکس بود. حاکمیت حاضر نیست به این راحتی عبور مسالمت آمیز رو قبول بکنه.
حاضر نیست وقتی که مردم میلیون ها نفرش اومدن تو خیابون، چه زمان انقلاب 57 که وقتی میگفتن شاه باید بره و نمیخوایم مرگ بر سلطنت میگفتن، حاضر بودن رژیم رو به راحت بیل مردم بدن. نه امروز اینها حاضرن، هیچ وقت حاکمان مستبد حاضر نیستن به اراده ما رو قبول بکنن. این یه بازی پوچیه که امروز دیگه حداقل تو ایران کسی نمیخردش که حاکمیت بورژوایی حاکمیت مردمیه و شما هر چی بگید ما خادمان مردم هستیم. تبلیغات تو اروپای به اصطلاح با دموکراسی نیمبند ممکنه بخشی از جامعه رو متوهم بکنه، توی جامعه مثل ایران که بورژوازی بدون استبداد اوریان نمیتونه حاکمیت بکنه، سر سوزنی خریدار نداره. در نتیجه جامعه بیشتر از هر کسی اتفاقا خواهان گذار مسالمت آمیزه، به شرطی که حاکمیت قبول بکنه. هم زمان رژیم پهلوی قبول نکردن و به خون کشیدن و هم امروز قبول نمیکنن و به خون میکشن. در نتیجه اگر به خشونت کشیده میشه، اگر بار درش باشه، از طرف حاکمیت از طرف جامعه نیست. جامعه دست خالی اومد تو آبان و بهشون گفت برید و اونها با اسلحه افتادن به جون مردم. در زمان انقلاب 57 هم اینطور بود، تا روز قیام جامعه با دست خالی تو خیابونها بود و اعلام میکرد نمیخواد و اونها با اسلحه ریختن و زدن مردم رو. در نتیجه اینی که غیر خشونت آمیز عبور بکنیم حتما آرزوی ماست، خواست ماست. مهم اینه که دشمن بدون خشونت حاضر نیست خواست مردم رو قبول بکنه. کسی که خون میپاشه به مبارزه مردم، خود مردم نیستن، برعکس حاکمیته که خون میپاشه، حاکمیته که کشتار میکنه و حاکمیته که سعی برای دفاع و برای موندن دست به هر جنایتی میزن. در نتیجه این به اصطلاح پوزی که ما خواهان عبور غیر خشونت آمیز هستیم، بسته بندی کردن اینی که بدون دخالت مردم قدرت رو تحویل ما بدیده. بدون خشونت منظور بدون دخالت مردمه، بدون فشار پایینه، بدون حضور طبقه کارگره، بدون حضور زنان آزادی خواهه، بدون حضور همه اینها خواهان دست به دست شدن قدرت هستن و اسمش رو میذارن عبور مسالمت آمیز. و بعد شعارهای پوچی مثل رفراندوم انتخابات آزاد. مگه شما داشتین رفراندوم انتخابات آزاد که از این یکی تقاضای انتخابات آزاد و رفراندوم میکنی؟ هیچ کدومتون، هیچ کدوم از احزاب بورژوایی و قدرت‌های بورژوایی حاضر نیستن تن بدن به انتخاباتی که درش آزاده. نه در رژیم سلطنت، نه در رژیم جمهوری اسلامی کمونیست‌ها آزاد نبودن برن حرفاشونو بزنن. اونها در زندان شکنجهشون میکردن میکشتن، اینها در خیابان با یک سوال تیر میزدن به شقیقه کسی که میگفت من کمونیست هستم. در نتیجه اینی که ما خشونت طلب نیستیم پوچه. بسته‌بندی کردن قدرت رو به من بدون دخالت مردم رو داشتن غیر خشونت آمیز. نتیجه خشونتی که اگر هست از طرف اونهاست و قیام و انقلاب امری بنای اون جامعه رو زیر رو بکنه، ناچار برای اینی که حاکمیت رو به زیر بکشه ناچار بهش متکی. و انقلاب و قیام فرق میکنه با سوریه، فرق میکنه با مدل مجاهد. انقلاب و قیام یک حرکت میلیونی سازمانی یافته برای خلع سلاح کردن دستگاه سرکوب و برای به زیر کشیدن قدرت حاکم و برای تصرف قدرت سیاسیه. قیام و انقلابی که انقلاب 57 یک نمونهش بود و نمونه پیروزش انقلاب اکتبر بود، کمون پاریس بود. اینها انقلاباتی هستن که مردم با دست خالی ولی با قدرت توده‌ای، با سازمان خودشون، با اتحاد خودشون، با اعتراض سراسریشون قدرت حاکمه رو از سرکوب ناتوان میکنن و از حاکمیت ناتوان میکنن، از حاکمیت کردن ناتوان میکنن. در نتیجه خشونت رو همیشه حاکمیت داره تحمیل میکنه و انقلاب امریه که هیچ راه دیگری برای توده مردم و طبقه کارگر برای به زیر کشیدن حاکمیت در مقابلش قرار نمیدن جز انقلاب، جز قیام، جز دست بردن به قهر. قهر رو با نصیحت نمیشه جواب داد، قهر حاکم رو باید با قهر توده ها جواب داد، باید با قهر طبقه کارگر قرار داد. و این قهر با خشونتی که این بورژوازی فوکولکراواتی که خودش سردم داره
خشونت بوده در دوره حاکمیت خودش تفاوت زیادی داره. شما در صحبتاتون اشاره کردید به سازمان مجاهدین خلق. این سازمان اخیراً داره فاکتور اسلحه رو وارد میکنه و شما چجوری ارزیابی میکنین این قضیه رو؟ ببینید مجاهدین مدت هاست به عنوان یک باند به اصطلاح یک نیروی باند سیاهی داره توی خاورمیانه ابراز وجود میکنه و نقش داشته و توی ایران هم همین نقش رو داره. مجاهد خودش رو اونور مرزها تو کشورهای مختلف به اصطلاح به کمین نشسته که وقتی که امریکا سوتش رو زد و یا وقتی که دید که امریکا و غرب و نیروهای قوم مذهبی دیگه و جمهوری اسلامی میخوان انقلاب مردم رو اگر از طریق سرکوب مستقیم حاکمیت نمیشه از طریق سناریوهای دیگری مثل سناریوی سوریهیش بکنن، اون موقع وارد بشه و اون هم بالاخره سهمی داشته باشه و نقش ایفا کرده باشه. مجاهدین خودش رو گذاشته بخشی از ارتش آزاد ایران باشه، درست مثل ارتش آزاد سوریه که از داعش تا جبهه النصر و تمام نیروهای ارتجاعی و دستساز عربستان سعودی و امریکا توش بودن درش نقش ایفا بکنه. در نتیجه برای مجاهد به عنوان یک باند، به عنوان یک نیروی سناریوی سیاهی، نه مردم درش اهمیتی دارن و نه این مبارزه برای آینده بهتر مردم. مجاهد به دنبال مفری هست، به دنبال امکانی هست که به عنوان یک باند قومی وارد معادلات بشه و به عنوان یک نیروی قابل اتکا وارد معادلات بشه و از این زاویه هیچ ابزاری برای ابراز وجود نداره غیر از اینی که اسلحه رو وارد بکنه، غیر از اینی که به اسم مبارزه مسلحانه، غیر از اینی که به اسم اینی که مردم از امروز دارن وارد مبارزه مسلحانه علیه جمهوری اسلامی میشن ندارن. پوچ این حرف، مردم هیچ وقت بحث مبارزه مسلحانه با جمهوری اسلامی رو نداشتن. اعتصاب هفت‌تپه که شوش رو به تعطیلی کشون بدون اینی که خون از دماغ یک نفر بیرون بیاد و بدون اینکه جمهوری اسلامی بتونه سرکوبش بکنه، نمونه بسیار بسیار روشنی از وقتی که طبقه کارگر به قدرت خودش جامعه رو پشت خودش میاره و جمهوری اسلامی رو فلج میکنه. خودشون اعلام کردن شوش یک هفته تعطیل بوده به خاطر اعتصابات کارگری و اعتصاب کارگران هفت تپه. مجاهد در تقابل با این، مجاهد اهل بمبگذاری، اهل اسلحه وارد کردن، مبارزه میلیونی علیه سازمان پیدا کردن مردم، علیه متشکل شدن مردم، قومی و مذهبی کردن مبارزه مردمه. در نتیجه مجاهد عنصر سیاهی در مبارزه مردم علیه جمهوری اسلامی و برای آینده بهتر خودشون هست. مجاهد به اندازه جمهوری اسلامی برای مبارزه مردم، برای آینده بهترشون و برای آزادی و رفاهشون خطرناکه و باید درست مثل حشدالشعبی که دشمن اون جامعه هست بهش نگاه کرد، باید مثل تمام نیروهای شبه نظامی دستساز جمهوری اسلامی که از یمن تا سوریه دارن به اصطلاح در کنار مردم مبارزه میکنن بهشون نگاه کرد. فرق مجاهد و حشدالشعبی اینه، اون وابسته به نیروی به جمهوری اسلامی و این ظاهرا علیه جمهوری اسلامی و اپوزیسیون جمهوری اسلامی، وگرنه در بنیاد، در ماهیت، در نقش هیچ سرسوزنی فرقی با نیروهای قومی و مذهبی که توی خاورمیانه مثل قارش دارن سر در میارن نداره و به همین دلیل تنها ابزاری که داره یه نیروی حاشیه‌ای بیریشه توی اون جامعه، تنها ابزاری که داره اسلحه است و اتفاقا به همین دلیل، به دلیل بدنامی، به دلیل حاشیه‌ای بودن، به دلیل بیپایه بودن و به دلیل اینی که بر طبل اینی که ما می‌خوایم از الان اسلحه رو وارد مبارزه مردم کنیم، جمهوری اسلامی برجستش می‌کنه برای اینی که بتونه مردم رو منتسب بکنه، معترضین رو منتسب بکنه به مجاهدین و سرکوب بیشتر رو توجیه بکنه. آذر مدرسی، شرایط آزادی که مردم حق انتخاب داشته باشن از نظر شما چیه؟ ببینید شرایط آزاد، آزادی بدون قید و شرط همه احزاب، نه فقط احزاب چپ یا کمونیست، نه فقط احزاب راست یا قومی یا مذهبی. اگر شما میخواید، اگر کسی واقعا طرفدار اینه که مردم انتخاب کنن، ما همیشه گفتیم فقط شش ماه زور سرنیزه رو از اون جامعه بردارید، چه سرنیزه اسلامی، چه سرنیزه سلطنتی، چه سرنیزه جمهوری، همه این سرنیزه ها رو بردارید، ماشین سرکوبتون رو قفل بکنید، در دستگاه سرکوبتون رو، ارتش رو بفرستید توی پادگان ها، اوباشتون رو بفرستید توی
حوزه های علمیه و مراکز بسیج و سپاه پاسداران. 6 ماه به اون جامعه آزادی کامل بدید که همه احزاب از کمونیست تا اسلامی تا سلطنت طلب تا جمهوری خواه تا طرفدار ترامپ یا طرفدار عربستان سعودی، قومی مذهبی، همشون بتونن با مردم مستقیم حرف بزنن، بتونن اهداف خودشون رو بگن، بتونن بگن که کجا به این اعتراض بسلن و کجا ازش جدان، بتونن افق و برنامه خودشون رو با مردم در میون بذارن و بتونن با مردم مستقیما صحبت بکنن و آزاد باشن عقایدشون رو بگن، آزاد باشن ادبیاتشون رو پخش بکنن، آزاد باشن توی میدیا حرف بزنن با مردم، آزاد باشن برن توی محلات و مردم رو سازمان بدن و حرف بزنن، آزاد باشن برن توی مراکز تولیدی و دانشگاه و مدرسه و بیمارستان و هر جایی که هست با مردم رو در رو همه حرف بزنن، اون وقت ببینید جامعه کیو انتخاب میکنه. اون وقت ببینید اگر شما آزادی بدون قید و شرط رو توی اون جامعه برقرار کردید و سرنیزه و خطر زندان شدن، خطر شکنجه، خطر اعدام به بهانه تمامیت ارضی یا به بهانه مقابله با ولی فقیه یا به بهانه مقابله با جمهوری فلان و بهمان روی سر مردم نباشه، اون موقع ببینید مردم قطعا بین استثمار و بردگی، بین آزادی نیمبند، بین دموکراسی پارلمانی میرن سراغ رفاه کامل، برابری کامل، آزادی کامل و اعمال اراده مستقیم خودشون بر خودشون. این اون شرایطیه که ما فکر میکنیم در هر کجای دنیا بر فراهم بشه جامعه بدون قید و شرط سراغ ماکسیمال ترین اهداف خودش و سراغ ماکسیمال ترین درجه از رفاه و سعادت رو میریم.